سرنوشت حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان با استعفا دادن رئیسش رحمت الله زایروف دچار ناروشنی شده است. زایروف بیش از 20 سال اخیر ریاست این حزب مخالف حکومت تاجیکستان را بر عهده داشت. او روز 26 می غیر انتظار از مقام رهبری حزب کنار رفت و آن هم بدون آگاهی ریاست حزب. چرا؟ آیا زایروف تحت فشار کدام طرف استعفا داد یا خواست خود او بود؟ حزب را اکنون پراکندگی یا به جناح‌های مختلف تقسیم شدن تهدید می‌کند و یا به قبل بعضی اعضای آن حکومتی می‌شود؟ همین موضوع را به گپ آزاد کشیدیم. مهمانان ما شاکر جان حکیموف، معاون اول رئیس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان و سیف الله سفروف، استاد دانشگاه و معاون سابق رئیس تحقیقات استراتژی تاجیکستان. سلام و خوش آمدید به برنامه ما. قبل از آن که به چون و چرا بپردازیم، در ابتدا از رحمت الله زایروف میشنویم که سبب‌های استعفایش را در یک صحبت ویدیویی چگونه شرح داده است. سپس صحبت ما را ادامه می‌دهیم. مرحمت. مثال درو دراز رئیس بودن، دیگر هابی هم راه دادن، امکانیت دیگر سبب که اون چیزی اینجا گفتید اون چیزی هم گویم، لیکن اساس حاضر رئیسگری رفتن این البته وابسته است با سلامتی. آدم که وقتی از خانه برآمده نمیتوند، گشته نمیتوند و یا فقط ماشین گرفته گشتنش در کار، این کته مثال رئیس شدن بسیار پرابلمی میشد. آدم فعال باشد، رئیس فعال باشد، رئیس همه جا به اشتراک کند و رئیس این گرفتیم سیمای این حزب است و اما وقت این اشتراک کردنش و ملاقات کردنش در کار با مقامات دولتی، با همه مقامات، با تشکیلات سیاسی، با مردم، با دیگر جاها. لیکن وقتی که خودش از خانه برآمده نمیتوند و ساز مثل رفت آمد کرده نمیتوند، این فعالیت رئیسی بسیار محدود میشد از این جهت. جناب حکیموف، شما همچون معاون اول از چنین استعفای غیر انتظار و شبه برانگیز رئیستان درک داشتید؟ مرحمت. قبلا باید تاکید نمود که 6-7 مرتبه در 15 سال اخیر در رابطه به ناموفق بودن در انتخابات های مقامات نمایندگی، حاکمیت محلی، جماعت دهات، مقامات عالی قانونگذاری و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اینچنین نتانستن جستجوی راه‌ها جهت همکاری اجتماعی با دولت از جمله طریق جلب نمودن اینتלקتوال ها و دیگر کادرهای بالایاقت حزب در سطح‌های گوناگون دولتداری و اینچنین مورد تهدید و شکنجه قرار گرفتن رحمت الله زایروف، همین گونه اشاره ها و بیواسطه صحبت ها طریق سوبیکت فضای اطلاعاتی آید به استعفا بود. اما این بار آخر است و تصمیم گیری جدی تر بود. ولی همچون پدیده حقوقی و سیاسی خوب است، همزمان ذکر باید نمود که مکانیزم و طرز و اصول عملی نمودن آن نادرست است و مخالفت میکند به معیارهای مربوطه آیین‌نامه حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان. دیروز گفته بودید که شاید تحت تهدید زایروف قرار دارد، یا جانش در خطر است یا دیگر حالتها. چی رو در نظر داشته جناب حکیموف؟ چند مدت اخیر زایروف از رابطه با فعالان حزب سیاسی بخصوص با معاون اول و معاون ها خودداری میکردند، از باشتن تلفن و پاسخ دادن به زنگ های تلفن خودداری می نمودند و گویا یا در اسفره یا در قسمت جنوب تاجیکستان در معالجه بودند و غیره. و بنابراین چون گفتند که اون هم طریق واسطه اخبار عامه فهمیدیم و دسترسی ما شد، گویا استعفا دادن و یک نفر دیگر را که مسئول کار با جوانان حزب است همچون اجرا کننده وظیفه تعیین کردن، این باعث نگرانی شد و من گمان نمیکنم که زایروف همچون عالم و نفری که تجربه خوب دارد در باره تکنولوژی سیاسی آگاهانه به این عمل دست زده باشد. از این خاطر از احتمال جناب حکیموف، شما گفت به سوال ما جواب دهید، آیا زایروف تحت تهدید قرار داشت و تهدید از جانب یا حکومت یا طرف دیگر میتواند که باعث استعفای وی باشد؟ این سوال میخواستم پاسخ میدادید.
با در نظر داشت آنکه قبلا چند مرتبه مورد شکنجه قرار گرفت، تهدیدها جای داشتند و این دسترسی جامعه شهروندی شد و این چنین مائل نمودن احزاب دیگر تا که از استراتژی و تاکتیک حزب خلق دموکراتی و دولت جانبداری کنند و از کمبودی هایی که در روندهای اجتماعی و سیاسی است خود نادیده گیرند یا اشاره نکنند و غیره تجربه ها هست و بنابراین من به خلاصه آمدم که شاید تهدید همین گونه عامل ها و سبب ها زویروف موافق مقصد دانست که به استعفا رود. تشکر. جناب سفرов، شما چنین کنار رفتن رئیس یک حزب را چگونه بها میدید؟ مرحمت. من پیش از همه نسبت رحمت الله زویروف یک احترامی خاص دارم و حتی آرزو هم داشتم که در صف وکیلان خلق باشد. شاکر جان حکیموف هم همچنین و پیش از انتخابات های سال گذشته در پارلمان جمهوری تاجیکستان آید این موضوع گفته بودم. لیکن دقیقاً هیچ تهدیدی به آقای رحمت الله زویروف نبوده است، چون که خودشان در همون نوار ویدیویی که حاضر ما دیدیم اونجا گفتن که پیش از همه سلامتی هم بد است و چون من نمیتوانم با کارهای حزبی مشغول شوم، من نمیتوانم آزادانه به ماشین در چاره‌بینی های گوناگون اشتراک نمایم و غیره و کذا. یعنی در مجموع او پیش از همه سببی از وظیفه رفتنش رو در سلامتی خودش دیده است. لیکن چنین یک پیشنهاد رو سال 2013 پیش از انتخابات های پرزیدنتی من با چند حزب تاجیکستان کرده بودم، از جمله حزب کمونیست و حزب سوسیال دموکراتی که اینها هیچ پیشروی نداشتند و من به خلاصه اومدم که اگر رئیسان همین حزب ها از وظیفه هایشان روند شاید که برای حزبشان بهتر شود. از اونجا از من با پرسیدن که چرا این خیلی میگوید، من گفتم سببش آن است که خودی همین شخصیت ها نمیتوانند حزبشان دیگر راهبری کنند، الکی پتانسیل خودشان را گویم که از دست دادند و رحمت الله هم از این خفه نشد البته و گفت که درست میگوید، لیکن 8 سال دیگر را راهبری هم کرد. تشکر. با اجازه شما اینجا معلومات کوتاهی درباره رحمت الله زویروف میدیم که کی رئیس حزب شد و چی فعالیت‌های سیاسی داشته است. بعداً برمیگردیم و صحبت را ادامه میدیم. رحمت الله زویروف حقوقشناس و سیاستمدار دیگر اندیش، مؤسس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان است و از زمان تأسیس آن تاکنون رئیس حزب بود. از سال 2001 تا سال 2003 در حکومت به حیث مشاور حقوقی رئیس جمهور امامعلی رحمانی کار کرده است. از این مقامش رسما استعفا داد. نامزد علمی حقوق شناسی و از وکیلان دفاعی با تجربه است. آشکارا سیاست‌های حکومت را تنقید می‌کند و بارها مورد علت و کوب افراد ناشناس قرار گرفته است. برخی از کارشناسان میگن که رحمت الله زویروف تحت فشار استعفا داده است و هدف به جناح‌ها تقسیم نمودن حزب بوده و زیر بال حکومت قرار گرفتن حزب می باشد. شما جناب حکیموف چی میگوید؟ آیا واقعا همین حالت حزب را تهدید میکند؟ این از آگاهی و بیداری سطح فعالان حزب سیاسی وابستگی دارد و با در نظر داشت آنکه ما مسئولیت ها را درک میکنیم، با وجود آنکه همین گونه تهدید یا خطر وجود داشته باشد، با استفاده از اصول های سیاسی و قانونی تدریجاً کوشش کنیم که منفعت های استراتژیکی حزب خللدار نشود و با رعایت اصول وارثیت شخصیت رئیس حزب انتخاب شود که من بعد نیز بهره تشکل جامعه شهروندی و تحکیم روندهای دموکراتی کوشش کند. جناب حکیموف، شما زیاد اکادمیکی و با اصطلاحات صحبت میکنید. من میخواستم خیلی روشن صحبت کنید. یعنی آیا این پیش آمدن این حالت میتوند که حزب شما را به جناح‌ها تقسیم کند؟ اگر مؤلفان سناریو به هدف رسند و زمینه‌های اجتماعی این حزب را خللدار کنند و در افکار جمعیتی و سیاسی شهروندان
دیگر ارزش ها تشکل یابد، احتمالیتی از بین رفتن حزب یا بی‌آبرو شدنش وجود دارد. بنابراین مفهوم جناها اول اینکه طبق قانونگذاری نیست و باید یک حزب باشد و با یک نام. اما کی رئیس میشد و تا چه اندازه میتواند ارزش های حزب را ادامه دهد و اصول هایی که در حزب است رعایت شود، از شخصیت رهبری نو و هیئت نوی رهبری کننده که در انجمن باید انتخاب شود رابطه دارد. تشکر. جناب سفرов، شما به حرفای حکیموف راضی هستید حزبای مثل سوسیالیستی و در گذشته حزب دموکراتی به جناحات تقسیم شدند و یک جناح آنها تحت بال حکومت قرار گرفت و جناحهای طرفدار رسما ثبت نام شدند؟ همین طور است؟ نظر شما چه است؟ همین طور بود، لیکن شرط نیست که این مدل در نسبت حزب سوسیال دموکراتی هم تطبیق شود، چون که اینجا حکومت یگان نقش در تقسیم کردن یا که از وظیفه گرفتن رئیس حزب ندارد. این با اختیار خودش از اینجا رفته است از این وظیفه و اظهارات خودش هم به همین اشاره میکند. لیکن فقط همین که چون زنده است یا سلامت است باید که یک انجمن یا یک کنفرانس حزب رو البته دعوت میکرد و در اونجا یگان نفر رو در نزد مردم مسئول میکردند، یا اینکه با یکی از معاونان اول خودشان اگر در حالت نبودن معاون اولشان و معاون دیگرشان و در وقت نبودن با یکی از اعضایان شورای سیاسیشان واگذار کرده میشد این وظیفه. حالا رهبری حزب به دوش قیام الدین عزیزوف گذاشته شده است و قیام الدین با چه سبب‌های حاضر نشد به سوال‌های ما در رابطه با پیش آمدن این وضعیت پاسخ دهد. جناب حکیموف، این تعیینات عزیزوف موقتی است یا برای همیشه است؟ من همچون پروفسور ساحه حقوق و سیاستمداری که تجربه زیاده از 30 ساله دارم باید تاکید نمایم که حزب این یک شکلی تشکیلی حقوقی تشکل‌های اجتماعی می باشد و استفاده کلمه تعیین کردن منطقاً و ماهیتاً نادرست است. وقتی که آیین‌نامه این کنستیتوسیون حزب سیاسی می باشد بدون شک و شبهه باید رعایت شود و ما در شرایط دولت حقوق بنیاد به سر میبریم و وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان همچون مقامات نظارتی باید مسئله مورد بررسی قرار دهد. از این خاطر تعیین شدن قیام الدین عزیزوف مشروعیت ندارد، زمینه حقوقی و اجتماعی نیست. چرا میگوید که وزارت عدلیه باید این مسئله رو بررسی کند؟ یعنی در داخل خود حزب این مسئله بررسی نمی شود؟ میتونید به طور سنی تفریقه انداخته اداره کردن این آسان است، ولی این تشبث است که برمی آید به ما معلوم نیست. اما بنابر نبودن جسارت کسبی و اراده سیاسی و صمیمی نبودن در تصمیم گیری ها، رحمت الله ظاهروف همچون نامزد علم حقوق شناسی و قیام الدین عزیزوف که گویا به ذمه وی اجرا کننده وظیفه رئیس واگذاشته شد ولی کلمه تعیین کردن استفاده شد، نادرست است. بنابراین موافق مقصد می بود که مسئول وزارت عدلیه در سطح معاون یا خود سردار ریاست که سابقه کاری در کمتمال و حزب دارد و زنی خیلی با فراست هست دعوت کند و ما در جایش نقطه گذاریم. حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان در چند انتخابات پارلمانی با نامزدهای خود اشتراک کرده ولی هیچ وقت آواز ضروری را نگرفته است. مقامات حزب را به فعالیت‌های سست و نداشتن طرفداران متهم می‌کند. رهبران حزب پیوسته می‌گفتند که رأی جانبداران آنها دزدیده شده است. یعنی در حقیقت حزب ضعیف شده بود. همین طور نه؟ جناب سفرov شما چی میگویید؟ بله، این اندیشه در سر من هم بود که حزب به یک بطلاق تبدیل شده بود، چون که یگان تغییرات در آن به نظر نمی رسید و گرچنده که شاکر جان حکیم یکی از سیاستمدارانی هم با تجربه هم خیلی فعال هم هست، نه تنها در سطح جمهوری ما بلکه در سطح جهانی هم او را میشناسند و میفهمند میدانند و این حاضر هم بسیار گپ‌های درست گفت از نقطه نظر قانون، از نقطه نظر عموما حزب سازی و کار حزبی. ولی متاسفانه در مدتی که این حزب وجود دارد شاید دستای او بسته بود
و امکانیت نداشت که آن کاری که میخواست و آن چیزی که میفهمید آن را البته در عمل تطبیق نماید. چون که تشکر. تجربه چندین ساله کار کمسمال با او همین گونه دانش‌های عملی سیاسی را داده بود. تشکر. جناب حکیموف، حاضر در شرح وضع حزبی شما جناب سفروف یک کلمه را استفاده کردن، باطلاق. آیا در حقیقت حزبتون به یک باطلاق زار تبدیل شده بود؟ شما این اعتراف میکنه؟ به هر صورت گفتن که در همین وضعیت قرار دارد، شاید این تخیلات ایجادی باشد، چون که سیف الله سفروی عالم سایه فلسفه اجتماعی می باشند و روندهای اجتماعی و سیاسی را نیز وابسته به ویژگی‌های فعالیت‌هایشان همچون عالم و مسئول ساحه دولت تحقیق و بررسی می‌کردند. ولی اون چیزی که حاضر است این شاید بعضی کمبودی‌های خصوصیتی تکتیکی داشته باشد و هر چیزی زنده پستوی بلندی‌ها دارد و از ما وابستگی دارد که با رعایت سطح بلند فرهنگ سیاسی و در دایره ترتیبی که قانونگذار مقرر نموده است از وضعیت برویم و قضیه درست تنظیم کنیم. زویروف هم آدم زنده است، اون هم میتواند کمبودی و راه دهد، لیکن تحت کدام عامل ها، سبب ها و شرط و شرایط های انگیزه ها بود، اینا باید آموخت و بها داد. از این خاطر موافق مقصد می بود که شورای سیاسی جمع شود، بها دهد و البته بدون شک انجمن را در 2 ماه نزدیک دعوت کند، ترتیب دعوت وکیلان، روزنامه بررسی که باید در اونجا مسائلی که بررسی میشه تنظیم کند و مشروعیت فعالیت حزب را کفالت داده ثمرناک کار کند، چون که من بعد نیست با انتخابات ها و دیگر روندهای اجتماعی و سیاسی در پیش است و رسالت های خودش همچون سوبیکت مناسبت های سیاسی درست به انجام رساند. تشکر. جناب سفروف، ببینید در چند سال اخیر حزب سوسیال دموکراتی تویسان در داخل کشور که از حزبای فعال بود و اون اظهاراتایی که در هر حالت ها تحولاتی که در تاجیکستان میشد زویروف در شبکه‌های اجتماعی گزارش میداد و اظهارات پخش میکرد، ولی از طرف دیگر ما میدیدیم که چگونه با او حمله ها میشد، او رو با هر گونه سلاح و کلمه ها طعنه میزدن. و این رو هم باید اضافه کنم که چند مراتب خود زویروف اظهارات داد که به او حمله شد، او را حتی لطکوب کردن، سگش را مثلا زدند و کشتند و این چیزا چی؟ این چیزا میتواند زمینه‌های شخصی داشته باشد، چون که در سطح سیاست برای به سگ هجوم نمیکنند و اکنون به خود یک شخص هجوم نمیکنند و این یک چیزی هست که نادرست است و شاید که این از اون اطرافی به سبب آنکه اون کس ادوکات بودند و به حفظ منفعت های مردم هم بودند، شاید اونجا رقیبان سیاسی داشتند، رقیبان کسبی داشتند یا خودی اونهایی که خفه بودند یا که یکون عامل دیگر بود. لیکن به هر حال در تاجیکستان رحمت الله زویروف را هیچگاه به حرمتی نمی‌کردند. حکومت نسبت او هیچگاه به حرمتی نکردند. تشکر. حتی مشاوری پرزیدنت کشور هم بودند. بله، ببینید در داخل تاجیکستان بجز حزب سوسیال دموکراتی دیگر حزب‌ها را حزب‌های حکومتی نام می‌برند تقریبا و حالا که سرنوشت این حزب هم ناروشن است، جناب حکیموف شما چی فکر میکنید؟ چی انتظار است این حزب رو؟ طوری که در بالا به طور مختصر اشاره کردم، رعایت اصول وارثیت مضمون آن را ندارد که شخصیتی که زمینه‌های اجتماعیش کمتر است یا دانش نظریوی و تجربه سیاسی ندارد، فقط به طور سنئی با تقلب و از حد زیاد احترام کردن رئیس یا با توسعه عامل‌های بیرونه در دایره سناریوی معین رئیس شود. این نه. اصول وارثیت مضمونش این که شخصیت رئیسی حزب شود که با سوبیکت‌های فضای اطلاعاتی شناس باشد، محبوبیت داشته باشد و چیزهای مثبت رحمت الله زویروف را ادامه داده، اون کمبودی‌هایی که بود اصلاح کرده، طریق تحکیم زمینه‌های اجتماعی حزب کوشش کند. شما معاون اولی رئیس حزب هستید. آیا در این از لحظه‌ای که زویروف استعفا داد تا حال حاضر با اون در تماس بودید، مشورت کردید، وضع حزب را بررسی کردید؟
آخرین مراتبه ماه مارت وقتی که ما جمع شدیم و موضوع بود، من گفتم که معلم این باری چندم هست که در خصوص استعفا اظهارات دادید. پیش از اظهارات دادن اندیشه کردن در کار بود. اکنون پیامدش به مسئولیت دارید. هیچ گپ نه 20 سال زیاد رئیس حزب شدید، اعضای شورای سیاسی میمانید یا معاون، ولی در حزب همچون همراه من با چند نفر دیگر که اساسگزار حزب بودیم و مؤسس میمانید. شخصیتتون از این کم نمیشد و اون اندیشه هایی که دارید در دایره استراتژی سوسیال دموکراتی ادامه میدهید و زمان برگزاری انتخابات ها وارد روی خط نامزدها میشید یا طریق حوزه یک مندتی پیشنهاد میشید و غیره. این چیزایی گفتیم تبادل افکار بود و آدم نیز درک کردن و من از جمله گفتم که باید ما قالب شکنی کنیم و با مرور زمان ایواش شدن رهبر در تشکل سیاسی در ذهن ملت نیز جای گیرد و این نیز نمونه عبرت به دیگر نهادهای جامعه شهروندی باشد. و در پایان برنامه از هر دوی شما میخوام نظر خود را خیلی فشرده درباره سرنوشت آینده این حزب بگویید که یعنی چی خواهد شد، به چه چیز روبرو خواهد شد. از سیف الله سفرов آغاز میکنیم. مرحمت. یکی کنده پیوند به زبان خلقی گوییم و دیگری نیچه پیوند. اکنون اگر به شرطی که رئیس مین بعد شاکرجان حکیم میشد، این کنده پیوند میشد، یعنی که تمام بدن حزب غذا میداد بر حزب. لیکن به فکرم اینجا حال نیچه پیوند شده است و البته این هم میوه دادنش ممکن است، لیکن در یک شاخ و بسیار کم. افکتش یا که ثمره‌اش خیلی کم است. نظر من همین است. تشکر. شاکر جان حکیموف شما چی میگویید؟ مرحبا. من حق معنوی ندارم که به احترام همکسبم استاد سیف الله سفرов قائل باشم. تشکر و باور میکنم که هر چی که در حق من روا دیدن صمیمی بود. دوم، من باید خالصانه اعتراف کنم که از لحظه تأسیس حزب بودم و تا حال حاضر نیز هستم. من جانبدار آن هستم که استراتژی حزب رعایت شود و حزب ماهیت اپوزیسیون بنیادی سازنده خود یعنی کنستروکتیو اپوزیسیون در دایره شکل اداره جمهوری و ماهیت دموکراتی دنیوی حقوق بنیادی آن نگاه دارد و کمبودی های دولت اگر احساس کرد به طور آشکارا گوید و با برابری گفتن کمبودی ها راه و واسطه های اصلاح علت های گوید تا که ملت تشکل یابد و تاجیکستان آباد باشد. ولی شما نگفتید که چی کار میکنید از این به بعد؟ یعنی از نگاه آیین‌نامه حزب و دیگر یعنی چی کار میکنید؟ این حزب روی پا میخیزونه چی خواهد شد؟ نه. و پیش گویتون چی از کی رئیس خواهد شد به نظرتون؟ این چیزا رو شما اون چیزی که زویروف گویا که کیمکیه تعیین کرد این خیلی معیار در آیین‌نامه نیست. قرار شورای سیاسی و دیگر مقامات آیین‌نامه و گفتار و کردار و سنت‌های مربوطه رئیس حزب نیست، باید مطابق به معیارهای مربوطه آیین‌نامه باشد. دوم، اون چی که اما قیام الدین عزیزوف گویا که تعیین کرد مشروعیت و زمینه حقوقی ندارد. این تبدلات داخلی است. از این خاطر ضرورت دخالت وزارت عدلیه هست و بگذار رحمت الله ظاهرov استعفاش ما ندیدیم، مردم جمع نشد، متنش نمیدانیم و درباره انگیزه هاش نیست تصورات نداریم. با رعایت اعتراف اصول بیگناهی، من پروفسور حقوق هستم، آدمی کوچه نه، باید مسئولیت داشته باشم. مرد به مثل مرد، جوان مرد حقانه دلیل و انگیزه هاش گفت و جوان مردانه استعفا رود. لیکن من به شخصیت ظاهرov یگان بدی ندارم، احترام میکنم، اما به هر صورت با آبرو رفتن نیست. این یک علامت جوانمردی است و در حالتهای حساس و فوق‌العاده صفت و خصلت جوانمردی باید نگاه داریم. تشکر زیاد و در همینجا برنامه گپ آزار رو به پایان میبریم. مهمانان ما شاکر جان حکیموف معاون اول رئیس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان و سیف الله سفرov استاد دانشگاه و معاون سابق رئیس مرکز تحقیقات استراتژی بودند. خدا نگهبان شما و من میرزا نبی خالقزاد بودم که برنامه را پیش میبردم.